یکی از خوشمزه ترین قطابای یزدیه. یه قطاب خوشبافت، لذیذ و فوق‌العاده خوشمزه داریم. قراره به 3 روش این قطاب رو با هم آماده کنیم. امیدوارم که تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم تا با هم این قطابای یزدی رو درستشون کنیم. 100 گرم روغن نباتی اصیل رو داخل ظرف میریزم به همراه 220 گرم آب جوش و 30 گرم گلاب 2 آتیشه. همه مواد رو هم میزنم تا به صورت یک دست کاملا با همدیگه مخلوط بشن. اگر روغن نباتی اصیل نداشتید میتونید از روغن نباتی لادن استفاده کنید و یا از روغن صاف قنادی. دقت کنید که روغنتون نیمه جامد نباشه. بعد از اینکه همه مواد با همدیگه مخلوط شدن اجازه میدیم تا کاملا سرد بشه. این از قوطی روغن نباتی من که اگر خواستید استفاده کنید و تهیه کنید بدونید که چه مارکی هست و چه شکلیه. من از قبل مواد داخل قطاب رو آماده کردم. از 100 گرم گردوی پودر شده به همراه 50 گرم شکر. اگر دوست داشتید شیرینیش بیشتر باشه میتونید برابر با گردوتون و یا حتی بیشتر شکر استفاده کنید. یک قاشق چایخوری سرپر هم هل آسیاب شده بهش اضافه کردم. اگر دوست داشتید میتونید از دارچین استفاده کنید، اما خب هل برای قطاب یزدی اصیلتر و سنتی تر هست. ببینید الان کامل همه مواد من خوب سرد شده. بعد از اینکه خوب سرد شد باید آرد رو که 2-3 مرتبه از قبل علک کردیم رو کم کم به این مواد اضافه کنیم. حدوداً 300 تا 350 گرم آرد شیرینی پزی نیاز داریم. مقدار مصرف آردها توی شیرینی ها و کیک ها متفاوته، به خاطر اینکه آردها پروتئینشون، گلوتنشون اینها با هم دیگه فرق داره، میزان آبخوریشون هم با هم متفاوته. پس ما کم کم آرد رو اضافه میکنیم تا زمانی که خمیرمون کاملا نرم و لطیف باشه. هر زمان خمیر شما جمع شد، نرم و لطیف بود، دیگه لازم نیستش که آرد اضافه رو بریزید داخل ظرفتون و خمیرتون رو خشک کنید. اگر خمیر زیادی بهش اضافه بشه شیرینی شما سفت و خشک میشه. خوب هم میزنیم تا همه مواد با همدیگه مخلوط بشن و همونطور که گفتم یه خمیر لطیف داشته باشیم. قراره که به 3 روش این شیرینی رو آماده کنیم. من هم از طریق سرخ شدن این شیرینی رو به شما آموزش میدم، هم اینکه برای عزیزانی که دوست دارن داخل فر آماده کنن و یا حتی هواپز. بعد از اینکه من آرد رو استفاده کردم، من حدوداً 350 تا 360 گرم آرد استفاده کردم. آرد رو میریزم داخل مواد و بعد در آخر با دست یه مقدار ورز میدم تا خمیر من شکل بگیره. ممنون میشم اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدیو جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. ببینید انسجام خمیر من به این شکل در اومد، یه خمیر کاملا نرم و لطیف. حالا نیم ساعت توی محیط آشپزخونه به این خمیر استراحت میدم و بعد از نیم ساعت میریم برای برش زدن شیرینیامون. بعد از نیم ساعت استراحت 10 گرم از خمیر رو بر میدارم. زیر و روی خمیر رو خیلی کم آردپاشی میکنم در حدی که بتونم با خمیر یه مقدار راحت تر کار کنم. با وردنه خمیر رو باز میکنید به صورت خیلی نازک و یه مقدار از مواد رو میریزید داخل خمیر. دقت کنید که از موادتون به لبه های خمیر نباید برسه. اگر که لبه های خمیرتون آغشته به مواد بشه خمیر شما بسته میشه، شما میتونید شیرینی رو بپیچید، اما موقعی که میندازید داخل روغن شیرینیتون باز میشه. بعد از اینکه 2 تا لبه خمیر رو روی هم آوردم، من با یک رینگ خمیر اضافه رو جدا میکنم همونطور که میبینید و لبه های کار رو به این شکل میبندم. برای دوستانی که این ریختن مواد داخل خمیر براشون مشکل هست، یه روش دیگه ای رو هم میذارم تا از طریق اون روش بتونن راحت تر این کار رو انجام بدن. بعد از اینکه شیرینی ها رو پیچیدید باید روی یک صافی
قرار بدید به مدت 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم که شیرینیاتون کاملا خشک بشن. برای روش دوم من مجدد 10 گرم از خمیر رو برمی‌دارم و اون رو با وردنه باز می‌کنم. برای راحتی کار و ریختن مواد داخل قطاب من از یک درب کوچیک قابلمه استفاده می‌کنم. اون حفره وسط قابلمه رو خمیر رو توی اون حفره قرار میدم. یه مقدار با انگشت خمیر رو به سمت پایین هدایتش میکنم تا یه خمیر گودی داشته باشم و بعد مواد رو میریزم داخل این قسمت. اگر که شما قالب مینی تارت کوچیک داشتید هم میتونید از اون قالب استفاده کنید. مواد رو میریزم داخل خمیر و خیلی راحت میتونیم دیگه خمیرمون رو بپیچیم به این شکل. لبه های کار رو روی هم قرار میدم و بعد با رینگ یا یک دونه لیوان میتونید این خمیرتون رو برش بزنید. اگر خواستید شیرینی رو داخل فر بپزید که خب باید سینی فرتون رو حتما چرب کنید و اگر هم خواستید داخل روغن سرخ کنید که باید حتما شیرینی ها رو قبل از اینکه داخل روغن بندازید روغنتون حسابی داغ شده باشه با دمای 180 تا 200 درجه سانتیگراد. اگر داخل هواپز خواستید درست کنید باید حتما زیر و روی شیرینیاتون رو با براش کمی چرب کنید و بعد بذارید داخل هواپز به مدت 10 تا 11 دقیقه با دمای 180 درجه سانتیگراد. من این شیرینی ها رو میذارم داخل فر با دمای 180 درجه به مدت 15 تا 17 دقیقه و مابقی شیرینی ها رو داخل روغن با همدیگه سرخشون میکنیم. برای اینکه مطمئن بشیم روغنمون کاملا داغ شده یه سیخ چوبی داخل روغن فرو کنید و اگر حباب های ریز اطراف روغن زد نشون دهنده حرارت مناسب روغن هست. من الان شیرینی ها رو میندازم داخل روغن تا سرخ بشه. نکات مهمی رو برای پخت این شیرینی داخل دیسکریپشن براتون می نویسم. حتما بخونید که موقع سرخ کردن به شما کمک میکنه. شیرینی رو که انداختید داخل روغن لازم نیست خیلی زیاد زیر و روش کنید. اجازه بدید زیر شیرینی کاملا سرخ بشه و رویه شیرینی یه مقدار که تغییر رنگ بده کافیه. خیلی بیش از اندازه شیرینیتون رو داخل روغن سرخ نکنید. بعد از سرخ شدن شیرینی اونها رو روی یه صافی قرار بدید تا روغن اضافه شیرینی از داخلش خارج بشه و یه شیرینی کاملا ترد و خشکی داشته باشید. شیرینی ها رو بعد از اینکه آماده شد با کمی پودر قند و پودر پسته تزیین میکنیم. این از بافت شیرینی سرخ شده ما بافت لطیف و نرمی داره اما به خاطر سرخ شدن داخل روغن خب یه مقدار سنگین تر هست ولی فوق‌العاده خوشمزه، خوش عطر و بو و لذیذه. این هم از بافت شیرینیمون که داخل فر آماده شده. یه لایه پوستی نازک داره و فوق‌العاده سبکه و خیلی خوشمزه و خوش عطر و بوه. کنار یه استکان چای امیدوارم که این قطابا رو میل کنید و لذتش رو ببرید. دوستان خوبم اگر دوست دارید که قطاب داخل فر تهیه کنید این ویدیو رو پیشنهاد میکنم که ببینید. این قطابش هم فوق‌العاده نرم و خوشمزه و بی‌نظیر میشه. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. ویدیوهای جذابتر دیگه هم داخل کانال داریم که میتونید ببینید و استفاده کنید. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.